یادمون باشه بعضیامون شانس گفتن کلماتی رو داریم که برخی دیگه حسرتشو دارن، مثل بابایی به جان تو که از هیچ کس و ناکس گله‌ای ندارم، از عزیزانم، حتی عزیزانی که مرا به سادگی باد آشفتند و پر کردند. دست تو رو سرم بکش، پاشو به هم یکم بخند، یه دنیا غم رو دوشمه، زخمای شونمو ببند. همین که میدونم دلت برای من دل واپسه، با سختیام کنار میاد، همین برای من بسه. میگن فقط صداست که میمونه، ولی تو میمونی، چه تو صدا چه تو سکوت. چقدر تو رو دوست دارم. زندگی بار گرانی است که بر پشت پریشانی توست. کار آسانی نیست نان در آوردن و غم خوردن و عاشق بودن. پدرم کمرم از غم سنگین نگاهت خم با. پدر اسمت همیشه روی لب‌هاست، پدر مهرت همیشه توی دل هاست، پدر دفتر شعرت توی تاقچه تنها آرامشه، قلبم تو شب هاست. نیستی ولی هستی من به پای خاکت. بابا روزت مبارک.